در سپیده‌دم 28 مهر 1390 در حومه شهر سرت در صحرای لیبی صدای شلیک گلوله‌ها و فریاد جمعیت خشمگین سکوت صحرا را می‌شکند. در میان این هرج و مرج مردی با لباسهای پاره و چهره‌ای خاک‌آلود با نگاهی هراسان خود را به درون لوله فاضلاب می‌کشاند. نفس نفس زنان در تاریکی و بوی تعفن به دنبال راه فراری می‌گردد. باورش سخت است، اما این همان معمر قذافی است. مردی که روزگاری خود را پادشاه پادشاهان آفریقا می‌خواند و اکنون چون موشی در تله از مرگ می‌گریخت. چند ساعت بعد دنیا با تصویری تکان دهنده روبرو شد. جسد خونین قذافی روی کاپوت یک خودرو. 42 سال حکومت مطلقه در یک صبح خونین به پایان می‌رسد. این ویدیو داستان زندگی معمر قذافی است، روایتی خیره کننده از قدرت، جنون و سقوط یک دیکتاتور. پسر چادرنشینی فقیر که با کودتایی در 27 سالگی به قدرت رسید و رؤیای رهبری جهان عرب را در سر می‌پروراند. مردی که با لباسهای رنگارنگ و اظهارات جنجالیش صحنه سیاست جهانی را به نمایشی عجیب تبدیل کرده بود. اما در پس این نمای خیره کننده چه می‌گذشت؟ چگونه پسری از صحرای لیبی به یکی از مخوف‌ترین دیکتاتورهای قرن تبدیل شد؟ رازهای اتاقهای تاریک کاخ باب‌العزیزیه چه بود؟ با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید برای روایتی تکان دهنده از زندگی مردی که نامش با جنجال و خون عجین شده است. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. معمر محمد عبدالسلام ابو منیار القذافی در سال 1942 در روستایی به نام جهنم در منطقه سرت لیبی در خانواده‌ای فقیر و چادرنشین به دنیا آمد. پدرش چوپانی ساده بود و خانواده‌اش در فقر و محرومیت روزگار می‌گذراندند. کودکی قذافی در دوران پس از جنگ جهانی دوم و در شرایطی که لیبی تحت سلطه استعمار ایتالیا بود سپری شد. این دوران پرتلاطم تأثیری عمیق بر شکلگیری شخصیت و دیدگاه‌های سیاسی او گذاشت. قذافی از همان سنین پایین شاهد مبارزات مردم لیبی علیه استعمارگران بود و این روحیه انقلابی را در وجودش ریشه دواند. قذافی در 6 سالگی به مدرسه ابتدایی در سرت رفت. او دانش آموزی باهوش و جاه طلب بود که علاقه زیادی به تاریخ و سیاست داشت. در این دوران او با اندیشه‌های ناسیونالیسم عربی آشنا شد که بعدها تأثیر بسزایی بر افکار و اعمالش گذاشت. پس از اتمام دوره ابتدایی، قذافی برای ادامه تحصیل به شهر سبعا در جنوب لیبی رفت. در آنجا او در مدرسه مذهبی ثبت نام کرد و علاوه بر دروس عادی به مطالعه قرآن و علوم اسلامی پرداخت. این دوران نقش مهمی در شکلگیری دیدگاه‌های مذهبی و سیاسی او داشت. در سبها بود که قذافی با مفاهیم پان عربیسم و سوسیالیسم عربی آشنا شد. او شیفته اندیشه‌های جمال عبدالناصر رهبر مصر شد و رویای اتحاد جهان عرب را در سر می‌پروراند. قذافی در این دوران گروهی مخفی از دانش آموزان همفکر خود تشکیل داد که بعدها هسته اولیه جنبش انقلابی او را شکل دادند. در سال 1963 قذافی وارد دانشکده حقوق دانشگاه لیبی در بنغازی شد، اما پس از مدت کوتاهی تصمیم گرفت این رشته را رها کند و به ارتش بپیوندد. او معتقد بود که برای ایجاد تغییر در کشور باید از درون نیروهای مسلح اقدام کرد.
قذافی در سال 1965 وارد آکادمی نظامی بنغازی شد. در طول دوره آموزشی او نه تنها مهارت‌های نظامی را فرا گرفت، بلکه به طور مخفیانه به سازماندهی گروهی از افسران جوان و انقلابی پرداخت. این گروه که بعدها به افسران آزاد معروف شدند، هدف خود را سرنگونی رژیم پادشاهی و ایجاد تحول در لیبی قرار دادند. پس از فارغ التحصیلی از آکادمی نظامی، قذافی برای گذراندن دوره‌های تخصصی به انگلستان اعزام شد. این سفر چشم او را به دنیای خارج از لیبی گشود و بر عزم او برای ایجاد تغییر در کشورش افزود. او در بازگشت به لیبی با جدیت بیشتری به فعالیت‌های زیرزمینی خود ادامه داد. در این دوران لیبی تحت حکومت پادشاهی ملک ادریس قرار داشت. اگرچه کشور از نظر منابع نفتی غنی بود، اما فساد گسترده و وابستگی به قدرت‌های خارجی نارضایتی عمومی را به همراه داشت. قذافی در ظاهر نظرات سیاسیش را پنهان نگه می‌داشت، اما در پشت پرده گروهی از افسران جوان ناراضی را گرد هم آورد. آنها سوگند وفاداری یاد کرده و نقشه براندازی پادشاه ادریس را طرح‌ریزی نمودند. در اول سپتامبر 1969 وقتی قذافی تنها 27 سال داشت، فرصت را غنیمت شمرد. در حالی که پادشاه برای درمان پزشکی به ترکیه رفته بود، قذافی همدستانش را فراخواند و با کودتایی بدون خونریزی ادریس را از پادشاهی خلع کردند. افسران جوان به راحتی فرودگاه‌ها، رسانه‌ها و ساختمان‌های دولتی را اشغال کردند. پادشاهی ملغا شد و سرهنگ قذافی فرمانده کل نیروهای مسلح و رئیس شورای فرماندهی انقلاب لیبی معرفی شد. نهادی جدید التأسیس برای اداره کشور. کودتای قذافی نقطه عطفی در تاریخ لیبی و منطقه بود. او که خود را وارث راه جمال عبدالناصر می‌دانست، رویای ایجاد یک دولت سوسیالیستی عربی را در سر داشت. قذافی در سالهای اولیه حکومتش اقدامات گسترده‌ای برای ملی کردن صنایع، اصلاحات ارضی و بهبود وضعیت اقتصادی مردم انجام داد. نخستین دستور قذافی پس از به قدرت رسیدن تعطیلی پایگاه‌های نظامی آمریکا و بریتانیا در لیبی بود. سرهنگ جوان همچنین شرکت‌های نفتی خارجی را ملی کرد و درآمدهای حاصل از فروش نفت را صرف توسعه زیرساخت‌های کشور و بهبود سطح زندگی مردم کرد. او همچنین تقویم مسیحی را در این کشور منسوخ و تقویم اسلامی را جایگزین آن کرد. خرید و فروش مشروبات الکلی نیز در لیبی ممنوع شد. قذافی که خود را رهبری انقلابی و مردمی می‌دانست، تلاش کرد تا چهره‌ای متفاوت از دیگر رهبران عرب ارائه دهد. او اغلب لباس‌های سنتی لیبیایی می‌پوشید و در چادرهای بدوی زندگی می‌کرد. این رفتارها همراه با سخنرانی‌های آتشین و کاریزمای شخصی او محبوبیتش را در میان مردم عادی افزایش داد. در سالهای اولیه حکومت قذافی، لیبی شاهد تحولات عمیق اجتماعی و اقتصادی بود. درآمدهای سرشار نفتی به او امکان داد تا پروژه‌های عمرانی بزرگی را آغاز کند. ساخت جاده‌ها، بیمارستان‌ها، مدارس و دانشگاه‌ها در سراسر کشور چهره لیبی را دگرگون ساخت. سطح سواد و بهداشت عمومی به سرعت بهبود یافت و استانداردهای زندگی مردم ارتقا پیدا کرد. اما در کنار این دستاوردها، حکومت قذافی به تدریج چهره اقتدارگرایانه‌تری به خود گرفت. او مخالفان سیاسی را سرکوب کرد و آزادی‌های مدنی را محدود ساخت. قذافی که خود را رهبر بلامنازع انقلاب می‌دانست، هیچگونه مخالفتی را بر نمی‌تابید. در همان ماه‌های اول به قدرت رسیدن او، افسران نظامی لیبی علیه قذافی کودتایی نافرجام به راه انداختند.
همان کافی بود تا سرهنگ قوانینی وضع کند تا فعالیت مخالفان سیاسی او جرم تلقی شود. 1 سال بعد در سال 1970 او بازماندگان وابسته به ایتالیا را از کشور اخراج کرد تا نبرد میان ملیگرایی عربی و امپریالیسم غربی در لیبی تشدید شود. قذافی از مخالفان سرسخت اسرائیل بود و حتی یهودیان لیبی را از این کشور اخراج کرد. حلقه نزدیکان مورد اعتماد قذافی به تدریج تنگتر و تنگتر و قدرت تنها میان او و شماری معدود از همراهانش تقسیم می‌شد. گفته شده عوامل اطلاعاتی سرهنگ به کشورهای مختلف جهان سفر می‌کردند تا لیبیایی‌های در تبعید را تهدید و ترور کنند. در همان روزهای اول به قدرت رسیدن، قذافی تلاش کرد لیبی را از غرب دور کند و به سمت خاورمیانه و آفریقا سوق دهد. او ارتش لیبی را در بسیاری از مناقشات خارجی از جمله در مصر و سودان و جنگ‌های داخلی خونین در چاد درگیر کرد. در سال 1973 قذافی انقلاب فرهنگی خود را آغاز کرد. او که از نظام اداری سنتی ناراضی بود، کمیته‌های مردمی را جایگزین ساختارهای دولتی کرد. این کمیته‌ها که قرار بود نماد دموکراسی مستقیم باشند، در عمل به ابزاری برای کنترل بیشتر جامعه تبدیل شدند. 2 سال بعد، قذافی در سال 1975 کتاب سبز را منتشر کرد که در آن نظریه‌های سیاسی و اقتصادی خود را تشریح کرده بود. این کتاب که ترکیبی از اندیشه‌های سوسیالیستی، اسلامی و ناسیونالیستی بود، به عنوان ایدئولوژی رسمی دولت لیبی پذیرفته شد. در این کتاب 3 جلدی که حکم قانون اساسی لیبی را داشت، قذافی مشکلات دموکراسی لیبرال و سرمایه‌داری را تشریح و از سیاست‌های خود به عنوان راه نجات یاد کرده بود. او مدعی بود کمیته‌های مردمی و مالکیت عمومی بر لیبی حاکم است، اما واقعیت با این ادعا فاصله داشت. قذافی تمام عرصه‌های قدرت را به خود، اعضای نزدیک خانواده و دوستانش سپرد و فساد و سرکوبگری آنها در نهادهای مختلف غیر نظامی دستاوردی جز فقر بیشتر برای مردم نداشت. در دهه 1970 که قیمت نفت به شدت افزایش یافت، لیبی سرشار از پول نفت شد. قذافی از این ثروت برای توسعه زیرساخت‌ها، برنامه‌های اجتماعی و سرکوب مخالفان استفاده کرد. او هر تلاشی برای کودتا و شورش‌های مسلحانه را به شدت سرکوب می‌کرد و مخالفانش را در میدان‌های عمومی شهر دار می‌زد. جاسوسانش منتقدان را شناسایی می‌کردند و آنها را به سزای اعمالشان می‌رساندند. به این ترتیب معمر قذافی از یک سرباز جوان و جاه طلب به رهبری بلا منازع تبدیل شد که سرنوشت لیبی را برای چندین دهه رقم زد. شیوه حکومت قذافی فقط سرکوبگرانه نبود، بلکه بسیار نامتعارف هم بود. او با غرور فراوان خود را پادشاه پادشاهان آفریقا یا شاهنشاه آفریقا می‌خواند و کمک‌های سخاوتمندانه‌ای به کشورهای جنوب صحرای آفریقا ارائه می‌داد تا وفاداری آنها را جلب کند. او در تلاشی ناکام قصد داشت تا آفریقا را تحت ریاست خود متحد سازد. قذافی در مجامع بین المللی سخنرانی‌های طولانی و غیر متعارف ایراد می‌کرد که گاه ساعت‌ها به طول می‌انجامید. در یکی از معروف‌ترین این سخنرانی‌ها در مجمع عمومی سازمان ملل در سال 2009، قذافی بیش از 90 دقیقه صحبت کرد و در طی آن منشور سازمان ملل را پاره کرد. در سفرهای خارجی چادر بدوی خود را همراه می‌برد و در آن اقامت می‌کرد. این رفتارها همراه با پوشش نامتعارف و گارد محافظان زن او توجه رسانه‌های جهانی را به خود جلب می‌کرد. قذافی لباس‌های رنگارنگ و طراحی شده خاص می‌پوشید که گاه با مدال‌ها و نشان‌های متعدد تزیین شده بود. پوشش عجیب و غریب او و حتی آرایش قذافی بر هیچ کس پوشیده نبود.
عبدالرحمن شلغم از مقامات سابق لیبی و دوست دوران کودکی قذافی بعدها فاش کرد که قذافی در اکثر دیدارهایش با مقامات خارجی کفش پاشنه بلند به پا می‌کرد تا نسبت به آنها بلند قدتر به نظر برسد. به گفته شلغم، راز لباسهای بسیار بلند قذافی که روی زمین کشیده میشد نیز در این نهفته بود که او نمیخواست کفشهای پاشنه بلندش در معرض دید رسانه‌ها و مقامات خارجی قرار گیرد. همچنین برخی روزنامه‌نگاران غربی از علاقه قذافی به لباسهای زنانه و پوشیدن آنها در خفا توسط او و حتی آرایش قذافی در ملأ عام سخن میگفتند. گارد محافظان زن او معروف به آمازون ها نیز از دیگر جنبه‌های عجیب حکومت قذافی بود که توجه جهانی را برمی‌انگیخت. او برای این منظور حدود 400 محافظ زن را به خدمت گرفته بود که آنها را راهبه‌های انقلابی می‌خواند. قذافی معتقد بود یک فرد مسلح عرب دشوار بتواند خود را راضی کند که به روی یک محافظ زن شلیک کند. باکرگی مهمترین شرط برای استخدام این محافظان بود. آنها میبایست مجرد بوده، کمتر از 20 سال سن داشته باشند و البته زیبایی ظاهری و داشتن اندام مناسب نیز از دیگر معیارهای مد نظر سرهنگ قذافی بود. قذافی شخصاً این زنان را که عمدتاً از خانواده‌های لیبیایی وفادار به رژیم بودند انتخاب می‌کرد. عضویت در گارد آمازون به شدت مورد علاقه بود، زیرا به دخترانی با پیشینه متوسط دسترسی به حلقه درونی قدرت را میداد. شایعاتی مبنی بر اینکه این محافظان برای داشتن روابط جنسی با قذافی تحت فشار قرار گرفته‌اند به گوش می رسید. اما حقیقت همچنان نامشخص است. زیرا زنان می دانستند هرگز آشکارا در مورد چنین اموری صحبت نکنند و قذافی زندگی خصوصی خود را در حاله‌ای رازآلود پنهان می کرد. یکی از افراد مورد علاقه قذافی، مابروکا شریف، سرپرستار و همراه قدیمی قذافی از دهه 1980 تا 2011 بود. برخی معتقد بودند که شریف مانند همسر دوم است. او هنگامی که تنها 27 سال داشت به دلیل روابطش با قذافی مدیر برنامه پرستاری دولتی لیبی شد. چندین محافظ سابق ادعا کردند که قربانی تجاوز و آزار جنسی قذافی و پسرانش شدند. ثریا تنها 15 سال داشت که در سال 1998 برای پیوستن به گروه قذافی انتخاب شد. او میگوید که توسط قذافی مورد ضرب و شتم و تجاوز قرار گرفت و برای آموزش او مجبور به تماشای فیلم‌های مستهجن شد. گزارش‌های دیگر حاکی از آن است که قذافی دخترانی را به عنوان برده جنسی می‌دزدید. آپارتمان‌های مخفی برای رابطان خود داشت و برای دستچین کردن دانش آموزان مورد علاقه‌اش از مدارس بازدید می‌کرد. دستیارانی فرستاده می‌شدند تا به هر جا که قذافی سفر می‌کرد به دنبال باکره‌های جوان برای قذافی باشند. نیروهای ارتش و پلیس لیبی زنان را به زور از دانشگاه‌ها یا آرایشگاه‌ها به کاخ او در باب‌العزیزیه منتقل می‌کردند تا زیر نظر پرستاران خارجی یعنی گالینا، ایلینا و کلودیا آزمایش خون بدهند. بخش دیگری از زنان مورد پسند قذافی، ترانه‌خوانان شرقی، مدل‌های لباس و حتی همسران سران کشورهای همسایه بودند که در هنگام سفر به لیبی به آنها کیف‌های پر از دلار هدیه می‌داد. سرهنگ تمام محافظان خود را عایشه می‌خواند و در هر سفر 10 تا 40 عایشه را با خود همراه می‌برد. گفته میشد این اواخر او اعتماد خود را به راهبه‌های انقلابی از دست داده بود، به گونه‌ای که بسیاری از آنها با خود سلاحی همراه نداشتند. به غیر از محافظان زن، سرهنگ در اواخر دوران حکومت خود در تمام مجامع عمومی 4 پرستار زن اوکراینی را با خود همراه داشت. گویا این پرستاران پیش از این نیز همراه قذافی بودند، اما سرهنگ از علنی شدن این مسئله جلوگیری کرده بود تا اینکه اسناد ویکیلیکس از وجود آنها پرده برداشت.
بر اساس یکی از اسناد ویکیلیکس که از سفارت آمریکا در لیبی به وزارت خارجه این کشور ارسال شده بود، از این 4 پرستار یک نفر به نام گالینا تنها کسی بود که همه جا و در تمام زمانها همراه سرهنگ بود و از تمام عادات زندگی او خبر داشت. در پس پرده زندگی عمومی معمر قذافی، دنیایی پیچیده از روابط خانوادگی و حواشی اخلاقی وجود داشت که کمتر به چشم عموم می آمد. خانواده قذافی در طول 4 دهه حکومت او نقشی کلیدی در ساختار قدرت لیبی ایفا می کردند و زندگی خصوصی آنها همواره موضوع گمانه‌زنی‌های فراوان بود. قذافی در طول زندگی خود 2 بار ازدواج کرد. همسر اولش دختر ژنرال خالد، رئیس پلیس دوران پادشاهی لیبی بود. فتحیه از خانواده اصیل بود که پس از مهاجرتش از ترکیه در طرابلس پایتخت لیبی سکنا گزیده بود. مراسم ازدواج قذافی با فتحیه در سال 1969، همان سال کودتا، با حضور جمال عبدالناصر رئیس جمهور مصر برگزار شد. اما این ازدواج دیری نپایید و پس از تولد پسرشان محمد به طلاق انجامید. هنوز 1 سال از اولین ازدواج قذافی نگذشته بود که او هنگامی که برای عمل جراحی آپاندیس در بیمارستانی در طرابلس بستری شده بود، شیفته پرستار خود صفیه فرکاش شد. گفته شده صفیه در همان نگاه اول سرهنگ را اسیر خود کرد و همان چند ثانیه تلاقی نگاه‌ها کافی بود تا خطبه عقد میان آن دو در همان سال جاری شود. این زندگی مشترک تا پایان عمر قذافی ادامه داشت و عجیبان که سرهنگ به صورت رسمی به همان همسر اکتفا کرد و به او وفادار ماند. حاصل این زندگی مشترک 41 ساله 7 فرزند بود که بزرگترین آنها سیف الاسلام نام داشت. او که تحصیل کرده غرب بود، به عنوان چهره اصلاح طلب و میانه رو شناخته میشد و گمان میرفت که پدرش او را برای جانشینی آماده می کند. سیف الاسلام نقش مهمی در بهبود روابط لیبی با غرب در اواخر دهه 2000 ایفا کرد. ساعدی، 3مین پسر قذافی، چهره‌ای جنجالی بود. او که مدتی به عنوان فوتبالیست حرفه‌ای در ایتالیا بازی می‌کرد، به خاطر رفتارهای پرخاشگرانه و سوء استفاده از موقعیت خود در آن کشور شهرت داشت. معتصم بالله، 4مین فرزند قذافی، نقش مهمی در ساختار امنیتی لیبی ایفا می‌کرد. او که به عنوان مشاور امنیت ملی پدرش خدمت می‌کرد، فرماندهی واحدهای ویژه ارتش را نیز بر عهده داشت. معتصم به خاطر وفاداری شدیدش به پدر شناخته می‌شد و تا آخرین لحظات در کنار او ماند. هانیبال، 5مین پسر قذافی نیز چهره‌ای جنجالی بود. او که در صنعت حمل و نقل دریایی لیبی فعالیت می‌کرد، بارها به خاطر رفتارهای خشونت‌آمیز و قانون شکنی در کشورهای مختلف دستگیر شد. ماجرای دستگیری او و همسرش در سوئیس در سال 2008 به بحرانی دیپلماتیک میان لیبی و سوئیس منجر شد. سیف العرب، 6مین پسر قذافی، کمتر در انظار عمومی ظاهر می‌شد. او که در آلمان تحصیل می‌کرد، در جریان حملات ناتو به لیبی در سال 2011 کشته شد. خمیس، کوچکترین پسر قذافی، فرماندهی یک واحد ویژه ارتش به نام گردان خمیس را بر عهده داشت. این واحد نقش مهمی در سرکوب مخالفان قذافی ایفا می‌کرد. تنها دختر قذافی، عایشه نیز چهره‌ای شناخته شده بود. او که وکیل و سفیر حسن نیت سازمان ملل بود، نقش فعالی در دیپلماسی لیبی ایفا می‌کرد. عایشه به خاطر سبک زندگی تجملی و اظهار نظرهای جنجالی‌اش شهرت داشت. خانواده قذافی از امتیازات ویژه‌ای در لیبی برخوردار بودند. آنها کنترل بخش‌های مهمی از اقتصاد کشور را در دست داشتند و ثروت هنگفتی اندوخته بودند. سبک زندگی تجملی آنها در تضاد آشکار با فقر بسیاری از مردم لیبی قرار داشت. فرزندان قذافی اغلب در خارج از لیبی تحصیل می‌کردند و روابط گسترده‌ای با نخبگان و ستارگان جهانی داشتند.
آنها در مهمانی‌های پرزرق و برق شرکت می‌کردند و زندگی اشرافیشان موضوع گزارش‌های متعدد رسانه‌های جهانی بود. قذافی علیرغم رفتارهای عجیب و غریبش در انظار عمومی تلاش می‌کرد تا تصویری سنتی از خانواده‌اش ارائه دهد. او خود را پدری دلسوز و همسری وفادار معرفی می‌کرد و سعی داشت زندگی خصوصیش را از چشم رسانه‌ها دور نگه دارد. با این حال پس از سقوط حکومت قذافی اسناد و مدارکی منتشر شد که جنبه‌های تاریک‌تری از زندگی خصوصی او و خانواده‌اش را آشکار می‌کرد. این اسناد از سوء استفاده‌های مالی گسترده تا رفتارهای عجیب و غریب غیر اخلاقی را شامل می‌شد. قذافی علاوه بر حکومت سرکوبگرانه در داخل، منفور بخش اعظم جامعه جهانی هم بود. دولت او در حمایت مالی بسیاری از گروه‌های ضد غربی در جهان نظیر برخی حرکت‌های تروریستی دخالت داشت. گفته می‌شود ارتش جمهوری‌خواه ایرلند با قذافی ارتباط داشت و به همین دلیل بریتانیا روابط دیپلماتیک خود را با لیبی برای بیش از 10 دهه قطع کرده بود. علاوه بر این، در سال 1986 تروریست‌های لیبیایی در انفجار بمب در کلوب رقص و آواز برلین غربی که چند آمریکایی در آن کشته شدند، دخالت داشتند. به دنبال این حادثه، آمریکا در دوران ریاست جمهوری رونالد ریگان برخی اهداف مشخص را در لیبی بمباران کرد، از جمله اقامتگاه قذافی در طرابلس. اما مشهورترین حادثه‌ای که لیبی را با تروریسم مرتبط می‌ساخت، انفجار لاکربی در سال 1988 بود. در این حادثه یک فروند هواپیمای خطوط هوایی پانامریکن با 259 سرنشین در نزدیکی لاکربی اسکاتلند منفجر شد. در این انفجار تمام سرنشینان هواپیما کشته شدند و 11 غیر نظامی هم در اثر برخورد لاشه هواپیما در سطح زمین قربانی شدند. آمریکا و انگلیس دولت لیبی را مسئول این انفجار معرفی کردند. در 19 سپتامبر 1989 نیز یک فروند هواپیمای مسافربری فرانسوی بر فراز بیابان صحرا منفجر شد. در این حادثه تمام 170 سرنشین هواپیما کشته شدند. تصور بر آن بود که تروریست‌های لیبیایی از جمله یکی از اقوام سرهنگ قذافی در این انفجار دخالت داشتند. دعوت از امام موسی صدر، روحانی شیعه ساکن لبنان به لیبی و ربودن و احتمالاً قتل او نیز از دیگر اقدامات سرهنگ قذافی است. پس از گذشت بیش از 4 دهه هنوز سرنوشت موسی صدر که در لیبی ناپدید شد نامعلوم است. اقدامات دیوانه‌وار قذافی در جهان باعث انزوای این کشور و افزایش فشارها بر قذافی شده بود. او پس از سالها ماجراجویی در جهان، حالا به دنبال بهبود روابط با غرب برای کاستن از فشارهای بین المللی بود. در دهه 1990 به تدریج روابط لیبی با غرب رو به بهبود نهاد. سرهنگ در حالی که با تهدید ناشی از اسلامگرایان مخالف حکومت خود مواجه بود، کم کم اطلاعاتی در اختیار نهادهای جاسوسی آمریکا و بریتانیا قرار داد. در سال 1994 نلسون ماندلا قذافی را متقاعد کرد تا مظنونان انفجار لاکربی را تحویل دهد. قذافی به خاطر نفت لیبی در پایتخت کشورهای غربی با استقبال روبرو می‌شد و حتی سیلویو برلوسکونی، نخست وزیر اسبق ایتالیا، او را در زمره دوستان نزدیک خود معرفی می‌کرد. سیف الاسلام، پسر سرهنگ، نیز با ثروتمندان انگلیسی در لندن نشست و برخاست پیدا کرده بود. بسیاری از منتقدان این دوستی تازه شکل گرفته میان قذافی و غرب معتقد بودند این رابطه بر منافع تجاری و تلاش برای دستیابی به نفت لیبی استوار است. در سال 2001 سازمان ملل تحریم‌های ضد لیبی را کاهش داد و شرکت‌های نفتی خارجی با لیبی قراردادهای پرمنفعت نفتی منعقد کردند. سرازیر شدن پول به لیبی اما فقط قذافی، خانواده و وابستگانش را ثروتمندتر کرد
و این گونه بود که اختلاف میان خاندان حاکم و توده‌های مردمی در لیبی بیش از پیش افزایش یافت. در عرصه داخلی، قذافی با چالش‌های فزاینده‌ای روبرو بود. علیرغم درآمدهای هنگفت نفتی، اقتصاد لیبی با مشکلات ساختاری مواجه بود. فساد گسترده، بیکاری بالا به ویژه در میان جوانان و نارضایتی عمومی از سرکوب سیاسی زمینه را برای بحران‌های آینده فراهم می‌کرد. در سالهای پایانی دهه 2000 قذافی تلاش کرد تا با اصلاحات محدود اقتصادی فضای کسب و کار در لیبی را بهبود بخشد. او سیاست‌های خصوصی سازی را آغاز کرد و تلاش کرد تا سرمایه‌گذاری خارجی را جذب کند. با این حال، این اصلاحات دیرهنگام و ناکافی بود و نتوانست مشکلات اساسی اقتصاد لیبی را حل کند. در سالهای پایانی حکومت قذافی، نارضایتی‌های داخلی رو به افزایش بود. جوانان لیبیایی که نیمی از جمعیت کشور را تشکیل می‌دادند، با بیکاری گسترده و محدودیت‌های اجتماعی روبرو بودند. قذافی که زمانی با شعارهای انقلابی و مردمی به قدرت رسیده بود، حالا به نظر می‌رسید از واقعیت‌های جامعه لیبی فاصله گرفته است. او که خود را رهبری بی همتا و انقلابی می‌دانست، در برابر خواسته‌های مردم برای تغییر مقاومت می‌کرد و به نظر نمی‌رسید آماده کنار رفتن از قدرت باشد. او که بیش از 4 دهه بر لیبی حکومت کرده بود، خود را بخش جدایی ناپذیر از سرنوشت این کشور می‌دانست. در آستانه بهار عربی، لیبی کشوری بود با تضادهای عمیق. از یک سو پیشرفت‌های قابل توجهی در زمینه‌هایی مانند آموزش و بهداشت صورت گرفته بود و از سوی دیگر سرکوب سیاسی، فساد گسترده و نابرابری اقتصادی نارضایتی عمیقی را در جامعه ایجاد کرده بود. سقوط قذافی یکی از دراماتیک‌ترین رویدادهای بهار عربی بود. داستانی که با اعتراضات مردمی آغاز شد و با مرگی خشونتبار به پایان رسید. در ژانویه 2011 وقوع انقلاب در تونس، حکومت زین العابدین بن علی دیکتاتور کهنه‌کار این کشور را سرنگون ساخت و بهار عربی آغاز شد. ماه بعد حسنی مبارک حاکم مصر برکنار شد تا به این ترتیب تظاهر کنندگان در بسیاری از پایتخت‌های عربی روحیه بگیرند، از جمله در لیبی. با وجود جو سرکوب شدید، اعتراضات در شهر بنغازی لیبی آغاز شد و به سراسر این کشور سرایت کرد. قذافی که سالها با مشت آهنین حکومت کرده بود، تصور نمی‌کرد که مردم علیه او قیام کنند. او برای سرکوب معترضین به قوای نظامی متوسل شد و خشونت‌ها به سرعت شدت گرفت. پلیس و مزدوران خارجی به خدمت گرفته شدند تا به روی معترضین تیراندازی کنند. بالگرده‌ها نیز به مناطق درگیری اعزام می‌شدند تا غیر نظامیان را بمباران کنند. با افزایش میزان تلفات، عزم مردم لیبی برای برکناری قذافی نیز تشدید می‌شد. خشونت‌ها که به سراسر کشور سرایت کرد، قذافی سخنرانی‌های طولانی و متعدد تلویزیونی ایراد کرد و معترضان را موش‌ها و سوسک‌ها خواند و تهدید کرد که خانه به خانه با آنها مبارزه خواهد کرد. دقت ساعة العمل، دقت ساعة الزحف، دقت ساعة الانتصار، لا رجوع، إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام، ثورة. این لحن تهدیدآمیز تنها بر خشم مردم می‌افزود. قذافی مدعی شد تظاهر کنندگان خائن، نیروهای خارجی، القاعده و معتاد به مواد مخدر هستند. او از طرفدارانش خواست به مبارزه ادامه دهند و این گونه بود که گروه کوچکی از وفاداران کاملا مسلح او با شورشیان می‌جنگیدند. تا پایان فوریه 2011 مخالفان کنترل بخش اعظم کشور را در اختیار داشتند و یک نهاد حکومتی به نام شورای ملی انتقالی تشکیل داده بودند. شورشیان طرابلس را محاصره کردند، جایی که قذافی همچنان در آن طرفدارانی داشت. بخش اعظم جامعه جهانی از شورای ملی انتقالی اعلام حمایت کردند و خواستار برکناری قذافی شدند.
در پایان ماه مارس بود که ائتلافی از ناتو به تدریج حمایت خود را از نیروهای مخالف قذافی در قالب حملات هوایی و تشکیل مناطق پرواز ممنوع آغاز کرد. 6 ماه بعد بود که مشخص شد دخالت نظامی ناتو بسیار تأثیرگذار بوده. در ماه آوریل یکی از پسران قذافی در حملات ناتو کشته شد. از اواخر آگوست طرابلس به دست شورشیان افتاد تا پیروزی چشمگیر مخالفان رقم خورده و به نمادی از پایان حکومت قذافی تبدیل شود. قذافی که حالا کنترل لیبی را از دست داده بود مخفی شد. او و خانواده‌اش چندین ماه فراری بودند و گفته میشد در مناطق غربی کشور که همچنان طرفدارانی داشتند مخفی شدند. قذافی سرانجام در اکتبر 2011 وقتی شهر سرت به دست شورشیان افتاد، پس از مدتی زندگی مخفیانه به دام مردم افتاد. آنها شاهنشاه آفریقا را در حالی که وحشت زده درون یک جوی آب کنار جاده بیابانی در تلاش برای فرار بود پیدا کردند. ویدیوهایی که بعداً منتشر شد، صحنه‌های دلخراشی از آخرین لحظات زندگی رهبر سابق لیبی را نشان می‌داد. قذافی را از مخفیگاهش بیرون کشیدند و در حالی که زخمی و خونین بود مورد ضرب و شتم قرار دادند و در نهایت توسط یکی از شورشیان هدف گلوله قرار گرفت و کشته شد. با انتشار خبر مرگ دیکتاتور 69 ساله لیبی، مردم به خیابان‌ها ریختند و آنچه را که بسیاری به ثمر رسیدن انقلاب خود می‌خواندند، جشن گرفتند. مرگ قذافی پایانی نمادین بر 42 سال حکومت او بود. جسد متورم و بیجان او برای تماشای عموم در یک انبار گوشت یخچالدار در مصراته قرار داده شد که موجب جمع شدن انبوهی از مردم مشتاق دیدن دیکتاتور سرنگون شده شد. پایانی غیر منتظره برای حاکمی که با حیله‌گری و خشونت به مدت تقریباً نیم قرن لیبی را تحت سلطه خود درآورده بود. با مرگ قذافی صحنه‌ای از تاریخ لیبی بسته شد، اما میراث او همچنان بر این کشور سایه افکنده. سقوط قذافی اگرچه با شادی بسیاری از لیبیایی‌ها همراه بود، اما به سرعت مشخص شد که پایان دیکتاتوری آغاز مشکلات جدیدی برای کشور است. پس از سقوط قذافی لیبی وارد دوره‌ای از بی‌ثباتی و هرج و مرج شد. ساختارهای دولتی که برای دهه‌ها حول محور شخص قذافی شکل گرفته بودند از هم پاشیدند. گروه‌های مختلف که در جریان انقلاب مسلح شده بودند حاضر به کنار گذاشتن سلاح‌هایشان نبودند. تلاش‌ها برای ایجاد یک دولت دموکراتیک با چالش‌های جدی روبرو شد و اختلافات قومی، قبیله‌ای و ایدئولوژیک که در دوران قذافی سرکوب شده بودند، حالا به سطح آمده و شدت گرفته بودند. لیبی به زودی به صحنه درگیری میان گروه‌های مختلف تبدیل شد. دو دولت رقیب در شرق و غرب کشور شکل گرفت و هر یک ادعای مشروعیت داشت. این وضعیت زمینه را برای رشد گروه‌های افراطی مانند داعش فراهم کرد. داستان قذافی و سرنوشت لیبی پس از او نشان می‌دهد که سقوط یک دیکتاتور به خودی خود نمی‌تواند ضامن دموکراسی و ثبات باشد. بازسازی یک کشور پس از دهه‌ها دیکتاتوری فرایندی پیچیده و طولانی است که نیازمند صبر، تلاش و همکاری همه اقشار جامعه است. امروز لیبی همچنان در تلاش است تا از سایه سنگین میراث قذافی خارج شود و آینده‌ای بهتر برای خود رقم بزند. این هم داستان زندگی معمر قذافی، دیکتاتور ساقط شده لیبی. نظر شما درباره قذافی، حکومت او و همه حواشی که درباره او مطرح می شود چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.